درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به تو. افشین هستم با 287مین اپوزیت. این برنامه داستانی است که از به هم چسباندن اخبار جمهوری اسلامی به دست می آید و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه می شود. نظم خرد است و بی نظمی قطعاً بیخردی است. در برنامه این هفته نخست سخنان رهبر خشونت طلبان در دیدار با حاجیان بررسی شده، سپس با حال روز این روزهای ایران و ایرانیان در سیمای جمهوری اسلامی آشنا می‌شویم و در آخر تهدیدات حکومت اسلامی برای آمریکا، انگلیس و جهان را از پیش روی می‌گذرانیم. روز چهارشنبه هفته گذشته 12 تیر ماه رهبر انقلاب اسلامی در حسینیه پشت خونه‌اش برای کارگزاران حج که 2 زانو و 4 زانو روی زمین نشانیده شده بودند سخنرانی کرد. رهبر بسیجیان دو عالم در این سخنرانی ابعاد تازه‌ای از اسلام را برای مسلمانان معنا کرد. از جمله خطاهای بزرگی که میشنفتیم همیشه، حالا گاهی از بعضی از زبانهای بی مبالات نسبت به حقایق اسلامی صادر می شود، این است که حج را سیاسی نکنید. یعنی چه سیاسی نکنید؟ یعنی توی کشور دیگه تظاهرات را نندازین، آشوب به پا نکنین، شکستای سیاسیتون از عربستان رو در این مراسم تلافی نکنین، آدم باشین، بفهمین جایی تصفیه حساب سیاسی نیست حج. آنچه که ما در حج لازم داریم از امور سیاسی عین تعالیم اسلام است. هر کم بگه نیست معاند با خداوند شناخته میشه در حکومت اسلامی، چون ایشون نماینده خود خداوند بر روی زمین هستند. ایجاد وحدت یک امر سیاسی است. این امر اسلام است، این عبادت است. این عبادت است. همه کاری که اینا میکنن عبادت است. تمام این فسادهایی که تو مملکت اتفاق میفته اونا به خاطر همین عبادته بوده. ایجاد وحدت به روش جمهوری اسلامی هم عبادت. این ایجاد وحدت اینطوریه که هر کس با اینا وحدت نمیشه حذف میشه فیزیکی. هرچند که بعد از 40 سال یک دستسازی هنوز خودشون هم نمیدونن چند دستن. انقدر وضع خرابه که خود رئیس جمهور و خود آقای بزرگ مجبورن هر هفته در سخنرانی‌هاشون مسئولین رو به وحدت دعوت کنن. حالا اینا میخوان برن توی کشور دیگه، تو عربستان، در یه شهر مذهبی عبادت سیاسی مذهبی کنن. در حج ما از ملت فلسطین یا مظلومین دنیای اسلام مثل مظلومین یمن و دیگران اگر دفاع میکنیم و حمایت میکنیم، این البته کار سیاسی است. البته مظلومینی که همشون توسط خود جمهوری اسلامی در دنیای اسلام به وجود آورده شدن. مثلا در همین فلسطین یه مظلومین فلسطینی هستن که اصلا نمیخوان اینا براشون کاری انجام بدن، ولی اینا کوتاه نمیان که اگه لازم باشه خود اونا رو حذف میکنن. چون در دنیای اسلام همه حرکتاشون به شکست انجام میده، حالا میخوان در یک مراسم مذهبی حرکت سیاسی انجام بدن، مثلا از ابزارهای فشارشون استفاده کنن. اما سیاستی است عین تعالیم اسلامی. دفاع از مظلوم یک فریضه است، خودش واجب است. بله واجب است، منتها نه از مظلومان ایران که سر چهاره‌های شلوغ و خلوت ریختن، یا مظلومینی که خونه‌هاشون تو زلزله سر پل ذهاب 20 ماه پیش خراب شد، هنوز از خونه‌هاشون اینجوریه، یا مظلومینی که در سیستان و بلوچستان دارن زندگی میکنن. اینا فقط از مظلومینی که خودشون در جهان اسلام مسلح کردن حمایت میکنن. این اتفاق میفته. یا براءت از مشرکین، اگر چنانچه روی مسئله براءت تکیه میکنیم و اصرار میورزیم و اون رو انجام میدیم که باید به بهترین وجهی انشاءالله همه سال انجام بگیرد، این به خاطر این است که این یک فریضه اسلامی است. میخوان برن ضد دولت عربستان هم شعار بدن توی عربستان. باز دوباره یه سری آدم بدبخت و قاطی تروریستای خودشون میکنن و به کشتن بدن. بعدم میگن ما داشتیم فریضه اسلامی به جا می آوردیم، مثل دوره اون امام قبلیه که یه عالمه آدم به کشتن دادن، هیچی هم به هیچی نشد. مشرکتر از پیروان ولایت فقیه مسلمانی بر روی زمین زندگی نمیکنه.
یک مش مجیزگوی فاسد که هر آن میتونن رنگ خودشون رو عوض کنن. اون کسانی هم که متصدی امور این مناطق حج، مکه و مدینه و امثال اینها هستند، دولت سعودی، اینا هم وظایف سنگینی به عهده دارن. اینا هم بایستی جزو وظایفشون هست امنیت حجاج را تأمین کنند، حرمت و کرامت حجاج را تأمین بکنند. آخه اینا خودشون خیلی به وظایفشون عمل میکنن در ایران، برای همین نگران انجام وظایف دولت سعودی شدن. اصول قانون اساسی خودشون رو نمیتونن اجرا کنن در حکومت خودشون، بعد وظایف به یه دولت دیگه گوشزد میکنن. رفتارهایی که به کرامت اینها صدمه میزند و به معنای اهانت به حاجی است، حتما باید برداشته بشد. البته محیط رو نباید امنیتی کنن، امنیت حجاج را رعایت کنن، اما محیط را این محیط امنیتی نکنن، محیط آرام، محیط زندگی خوب. عین ایران حکومت اینا حتی تو دبستان ها هم نیروی امنیتی کاشته، بعد برای یک کشور دیگه نسخه امنیتی صادر میکنه. حالا انگار کسی هم اصلا اهمیت میده به حرفای اینا. انگلیس نفتکش حامل محموله نفت ایران رو توقیف کرد. ایران سفیر انگلیس رو احضار. و بدین ترتیب تنش سیاسی میان دولتین جمهوری اسلامی و انگلیس رسما آغاز شد. روز پنجشنبه 13 تیر ماه، یعنی یک روز بعد از تهدیدات مذهبی سیاسی رهبر حکومت اسلامی، نفتکش حکومت اسلامی توقیف شد. این اقدام انگلیس فشار زیادی به جمهوری اسلامی وارد کرد و سبب شد جمهوری اسلامی در تنها اقدام متقابلی که میتوانست انجام دهد، آسایش و آرامش را از چشمان سفیر انگلیس در تهران برباید. مراتب اعتراض شدید جمهوری اسلامی ایران به این اقدام بهشون ابلاغ شد و اسناد و مدارک غیرقانونی بودن کار اونها به سفیر انگلیس داده شد و مصررانه خواسته شد که این اقدام 100% غیرقانونی هست، نوعی راهزنی دریایی هست و هیچ مبنای حقوقی قانونی و بین‌المللی نداره. انگلیسی هم گفتن از نظر ما مبنا داره. برخی رسانه‌ها به نقل از ترزا می نخست وزیر مستعفی انگلیس گفتن نفتکش گریسوان به مقصد سوریه در حرکت بوده و تحریم‌های اتحادیه اروپا علیه سوریه رو نقض می‌کرده. دیدین مبنا داشت؟ تحریم جمهوری اسلامی رو نقض نمی‌کرده، تحریم سوریه رو نقض می‌کرده. بدبختیاشون یکی دوتا نیستش که، هم خودشون تحریمن هم دوستاشون. یک بام و دو هوای برجامی اروپا. رئیس گروه دوستی پارلمانی ایران و انگلیس با غیرقانونی دونستن اقدام انگلیس در توقیف نفتکش حامل نفت ایران، این کار رو نشونه خصومت با ایرانی ها توصیف کرد و گفت این کار یه راهزنی دریاییه که بی‌حیثیتی مجدد انگلیس در فرمانبرداری از امریکا رو نشون میده. کواکبیان تأکید کرده این کار انگلیسی ها پوچی ادعای اروپایی ها برای تداوم رو به اثبات رسوند. یعنی دایجان ناپل اون از رئیس گروه دوستی مجلس شورای اسلامی و مجلس انگلیس قشنگتر واکنش نشون میداد. پای نسترن من با من ناجوان مردانه مبارزه می کنند. واقعا انگار انگلیسی ها پای نسترن اینا یه کاری کردن، در این حد عصبانی شدن. ولی چون از زبان دیپلماسی بین‌المللی چیزی سر در نمیارن، اینجوری واکنش نشون میدن. به انگلیسی ها که مهمترین کشور اروپایی هستن میگن شما راهزنین، نوکر آمریکایین، کشتی ما رو ول کنین. و این راهزنی دریایی و دزدی دریایی و عملی که منجر به افزایش تنش میشه رو نمیپذیریم و هشدارهای لازم رو هم در این زمینه دادیم. هشدارم میدن، تهدیدم میکنن. تا تاریخ این سخنگوی وزارت خارجه ظریف 4 روزه که فقط دارن این راهزنی رو محکوم میکنن با همین ادبیات. وزیر خارجه کشورمون امروز یه بار دیگه اقدام انگلیس رو در توقیف نفتکش حامل نفت ایران دزدی دریایی دونسته و گفته کاری نداریم دیگه چی گفته. فقط شما توجه داشته باشین دیپلماسی این بچه مسلمون زرنگا در چه سطحیه.
رسما به نیروی دریایی یک کشور دیگه میگن راهزن. یعنی هر چی به ذهنشون میرسه میگن. عین این بچه لوسا. اونم یه اشغالگر آمده کشتی ما رو توقیف کرده. این جبل الطارق مال اسپانیا است، آمده اشغال کرده. یک دولت اشغالگری که در اونجا به ناروا حضور داره و غلطه و تمام مردم اسپانیا هم از این کار انگلیس عصبانی هستن. بفرما. مردم اسپانیا هم عصبانی شدن، ولی همون لب سوایرشون به عشق و حالشون ادامه دادن. اشکالی نداره. حالا که هیچ دولتی به دادشون نمیرسه، میخوان حداقل یه متحد خیالی داشته باشن برای خودشون، برای تزریق روحیه به نیروهای خودی. حالا این اشغالگر آمده به ناروا یک کشتی رو توقیف کرده. ما به انگلیسی ها میگیم این کار شما یک کار بسیار سخیف، غلط و اشتباه بوده. ما باید کاری بکنیم خطوط انتقال انرژی در جهان امن باشه. من به انگلیسی ها میگم شما آغازگر ناامنی هستید. اوه، آمریکا کم بود، انگلیس هم اضافه شد. حالا انگلیس هم تهدید میکنن، اونم تهدید به ناامنی دریایی. الان قرنهاست انگلیس یکی از قوی ترین نیرو دریایی جهان رو داره. خب حالا اینقدر بیچاره شدید که یک کشتی نفتکش شما میخواد تو منطقه حرکت کنه، ناچارید ناوچه هاتونی بیارید بغل دستش بکارید. آهان، دیدی؟ 2 ناوچه‌شون رو بذارن کنار کشتی‌هاشون، قایقای شما جرئت نمی‌کنن بهشون نزدیک شن. امنیت خطوط انرژی جهان رو تهدید می‌کنید. در ضمن آقای روحانی این خبر رو 1 روز زودتر از خبرگزاری‌های جهان منتشر کرد. خب مگه بیمارید این کار رو میکنید؟ بذارید کشتیرانی امن باشه، بذارید دنیا امن باشه. انگلیسی‌ها آغاز ناامنی در دریا رو شروع کردن و تمام اون چه به دنباله این خواهد آمد مسئول مستقیمش انگلیسه. میگن انگلیسی‌ها بعد از شنیدن این سخنان گفتن باشه. بزرگترین موفقیت دریایی جمهوری اسلامی در 40 سال گذشته شکست دزدان دریایی سومالی بوده. واقعا با این نیروی دریایی میخواین خطوط انرژی جهان رو تهدید کنین؟ این تهدید سبک مغزانه نشان از میزان درد ناشی از آن فشار دارد. فشار توقیف ابرنفتکش، اونم در این شرایط فعلی. آنطور که رئیس شرکت بینه‌سازی مصرف سوخت میگوید، همچنان شدت مصرف انرژی در ایران بالاست. بیش از 45 میلیارد دلار یارانه انرژی داریم میدیم و چین رو هم پشت سر گذاشتیم با 1.5 میلیارد جمعیت که تقریباً هولوش 38 میلیارد دلار یارانه انرژی میده. ما با تقریباً 80 میلیون جمعیت داریم 45 میلیارد دلار انرژی میدیم که این اصلاً وضع مطلوبی برای کشور نیست. منظورشون از میدیم اینه که از جیب مردم ایران دارن میدن. سالانه 45 میلیارد دلار یارانه سوخت میدن. با این پول میشد به 2 میلیون معلم کشور سالانه 22,000 دلار حقوق پرداخت کرد. تقریبا میشه ماهی 24 میلیون تومان. اما جالب است بدانید بیشترین میزان هدر رفت انرژی در میان بخش‌های مختلف مصرف طی سالهای اخیر متعلق به بخش صنعت است که متعلق به حکومت است. در سال 1395 حدود 646 میلیون بشکه معادل نفت خام ما تلفات داشتیم و که بیش از 313 میلیون از این معادل نفت خامش توی نیروگاه برق و انتقال و توزیع برق بوده. پالایشگاه گازی 153.3، پالایشگاه‌های نفت 32.8. در این میان 5 صنعت سیمان، فولاد، پالایشگاه‌ها، ساختمان و تولید آجر بیشترین میزان هدر رفت انرژی را دارا هستند. اینم برای اطلاعات عمومیتون که بدونین بعد از سقوط جمهوری اسلامی ما با چه مشکلاتی روبرو هستیم. از الان به فکر راه حل باشین. به طور کلی مردم ایران دارن ضرر بی‌عرضگی یا ناکارآمدی مسئولین در مدیریت کشور رو میدن. همین مسئولینی که جهان رو تهدید میکنن جلوی این هدر رفت وحشتناک انرژی رو نمیتونن بگیرن. با این انرژی میخوان ناامن کنن.
با این مدیریت برای جهان خط و نشون میکشن. بیش از 7 برابر کشوری مثل ژاپن در واقع ما داریم مصرف میکنیم، مصرف انرژی داریم در بخش صنعت و البته با متوسط‌های جهانی هم در حدود 3 تا 4 برابر فاصله داریم. 7 برابر ژاپن که تولیدات صنعتیش در تمام دنیا داره استفاده میشه. کاش با این همه اتلاف انرژی در صنعت لااقل یه چیز به دردخور این صنعت تولید میکرد. امروز 6% از کشته‌های ما در حین انتقال فوت میکنن و 43% در مراکز درمانی در بخش تروما و بیمارستان‌ها فوت میکنن. 49% کشته‌ها مربوط به وزارت بهداشته. امروز اگر 1585 نقطه حادثه خیز کشور برطرف بشه 56% تصادفات ما کاهش پیدا میکنه. امروز سهم خودروسازا کم نیست. حوادث رانندگی در ایران تنها سال گذشته 16,000 کشته بر جای گذاشت. هزاران نفرشون به دلیل کمبود امکانات مناسب در اورژانس بیمارستان‌ها کشته میشن. نصف بیشترشون در نقاط حادثه‌خیز جاده‌ها که توسط برادران خاتم درست شده کشته میشن و بخش بزرگی از این تصادفات منجر به تلفات مربوط به نقص فنی و ایمنی فوق‌العاده ضعیف خودروهای تولید صنعت جمهوری اسلامیه. با اون همه اتلاف انرژی به نظر میرسه با این مدیریت اگه در صنعت کشور رو کلاً ببندن، همون سالی 45 میلیارد دلار رو بین کارگرایش تقسیم میکنن، هم چرخ اقتصاد کشور بهتر میچرخه، هم میزان تلفات جاده‌ای کاهش محسوس پیدا میکنه، همین همه مواد خام حروم نمیشه. توقیف مزارع بیت کوین در واحدهای تعطیلی در شهرک صنعتی آبادان. در این شرایط که ما مشکل داریم و لحاظ تولید همخوان نیست با مصرف، اینا اومدن مصرف رو دوچندان کردن. اون سوله‌ای که داره و ماینراش دارن کار میکنن، اینا داخل فاز دومشه که داره انجام میده که این اتفاق هم بیفته اضافه کنن. و استفاده از این لوازم غیر مجاز این فشار رو به سیستم برق میاره. مصرف بالای این سرورهای دیجیتال باعث شده برخی از روستاها با خاموشی مواجه شوند. تو این اتلاف وحشتناک انرژی در کشور و پرداخت سالانه 45 میلیارد دلار یارانه از جیب ملت، حالا چپ و چارسو هم ماین بیت کوین تو کشور کشف میشه. آخرین دستپخت جمهوری اسلامی. توقیف یک شناور متخلف با محموله‌ای 17 میلیارد تومانی شامل 2500 دستگاه استخراج ارز دیجیتال و 300 دستگاه تلفن قاچاق. بیش از 2500 دستگاه از این ماینر یا همون بیت کوین که جناب عالی اشاره کردین که دستگاه استخراج ارز کشف شد. 2500 تا ماینر تو شناور غیر مجاز کشف کردن. تصور کنین چقدرش کشف نشده در اسکله های غیر مجاز و شناورهای مجاز که با معافیت های خاص وارد میشن. برای همینه هر 2 روز یه بار خبر کشف یه ماین جدید پخش میشه. واردات این حجم از ماینر بیت کوین به کشور تنها از کانال های فاسد درون سیستم میسر میباشد. همونا که وارد کردن یه مقدارش هم فروختن تا هر وقت صدای مصرف برق در اومد بگن تقصیر ایناست که انقدر برق مصرف میکنن. استانهای کردستان، غرب مازندران، سیستان و بلوچستان هم نسبت به کاهش مصرف خودشون اقدام بکنن. اگر توصیه‌های مدیریت مصرف جدی گرفته نشود، باید منتظر خاموشی باشیم. به خصوص که روزهای آتی هوا گرمتر هم خواهد شد. توصیه‌های مصرف هم اینه که شما یه خورده گرما رو بیشتر تحمل کنید. کولرتون رو کمتر روشن کنید تا اینا بتونن بیت کوینشون رو ماین کنن، وگرنه برقتون رو قطع میکنن، بعد ماین میکنن. اما نظام اسلامی در عرصه‌های مختلف به مردم ایران آسیب میرسونه. و فاضلاب اصلا مردم نمیتونه زندگی بکنه. اگه اینجوری باشه آقا مردم کوش میکنه میدیم که ماشا. فاضلاب من بوی که کثافت کاری پخشه دیدن ملال من مریض بوده. باعث کاری بکنین رمان این فاضلاب در بکنین آبادی من تمیز بکنین. فاضلاب کسی نمیه، فاضلاب نریدن تاشخالا دور آبادی. استعداد داریم اینو حتما پیگیری بفهمید که سر سامانی روستا پیدا بکنه. در بحث فاضلاب هم یه بخشش در اثر سیل اخیر امسال تخریب شده. با استان و شهرستان مکاتبه کردن که اگر اعتباری به ما بدن حتما این در دستور کار هست. این حاصل فکرهای با مبالات در حکومت اسلامی. مردم باید تو این شرایط زندگی کنن، بعد با این
کثیفی های دور و برشون کنار بیان، با این فاضلاب دور و برشون کنار بیان، چون اعتبار لازم برای این کار تخصیص داده نمیشه. پولاش داره تو یمن و سوریه و فلسطین و اینجور جاها خرج میشه برای پیشبرد اسلام. این وضعیت در سراسر ایران به چشم میخوره. روزانه چند صد نفر معتاد از مناطق مختلف تهران به مراکز غربالگری بهزیستی تحویل داده میشن، اما برخی هاشون به جای بستری آزاد میشن. شما چه بیماری دارید؟ HIV دارم قربان. چند تا گرفتنه؟ 7-8 دفعه گرفتن. باز بر کردم. تو یک هفته 3 مرتبه منو گرفتن بردن و آوردن. HIV دارن، یعنی ایدز دارن. دستگاهی مسئولم میدونن ها، ولی دوباره ولشون میکنن تو کوچه خیابونا. و این افراد هم ناخواسته این بیماری خطرناک رو منتقل میکنن به افراد دیگه. احتمالا خودشون هم همینجوری بیمار شدن. اینا در حکومت اسلامی ناامنی به حساب نمیاد. اینها رو هیچ کس نمیپذیره. من واقعا متاسفم از این بابت. و این همه عدم همکاری. حالا وزارت بهداشتی ها میگن همه کارهای لازمه رو در این مورد انجام دادن. رویه‌ای که برای ترک اعتیاد سایر افراد انجام میدن، همون رویه ها رو برای اونها انجام بدن. داروهای درمانی HIV مثبت بودنشون یا هپاتیتشون رو هم باید دریافت بکنن. خب این رویه الان انجام نمیشه ها. به هر صورت اون کمپ نباید این افراد رو به این بهانه آزاد بکنه. اون رو میگم باید مراجع قانونی دیگه پیگیری کنن که انشالله این اشکال پیش نیاد. خود مرجع قانونی داره مسئولیتش رو میندازه گردن یکی دیگه، میگه مراجع قانونی باید دنبالش بگیرن. طبق قانون خودشون نباید این بیماران بدون درمان یا بدون زیر نظر گرفته شدن رها بشن، ولی میشن، چون حکومت اسلامی پول این کارا رو در جهت دفاع از مظلومین جهان اسلام داره خرج میکنه. رهبرشون برای دولت سعودی نسخه میده چطور امنیت حجاج رو حفظ کنن. نگذاشتیم به نقطه‌ای برسه که زندگی غیر قابل تحمل بشه. بله، در همین راستا یک گزارش دیگه از صدا و سیمای جمهوری اسلامی پخش شد که زحمات دولت جمهوری اسلامی رو برای مردم ایران بیش از پیش به رخ جهانیان کشید. این کلنگ‌ها در حالی به زمین زده میشه که 130 مدرسه در پایتخت نیمه کاره موندن. 10 ساله مدرسه اینجوریه. یعنی تکمیل نشد؟ نه تکمیل نشدن. و از تکمیل شدن 7 مدرسه‌ای که کلنگش 2 سال قبل زده شده هنوز خبری نیست. حدود 50% پیشرفت داره. کلاس‌ها خیلی شلوغ شدن. سقف کلاس‌ها رو رسونده به بالای 40-45 نفر. یعنی این خودش یه تهدید آموزشی و تربیتی. و حالا خیرین به جای ساخت مدرسه جدید باید نیمه تمام‌ها رو تکمیل کنن. مدرسه مولود اسلامی در نظام آباد و مشغول هستیم. در کنار 5 منطقه‌ای که با کمبود مدرسه دست پنجه نرم می‌کنند، منطقه 22 شرایطش بحرانی شده. 120 مدرسه ما اونجا نیاز داریم. این فقط نیاز یه منطقه از پایتخت مقتدرترین کشور منطقه است. حکومتی که با غنیسازی اورانیوم مدافع پیشرفت علم در ایران شده، به تأمین مدرسه و کلاس درس برای ایرانیان اهمیتی نمیده. اگر به کمبود مدرسه در مناطق شهری واحدهای مسکن مهر رو هم اضافه کنیم، شرایط وخیم‌تر هم خواهد شد. 5000 کلاس نیاز داریم. تقریبا 500 کلاس اینا رو تا الان ساخته شده. خیرین تمایلی به ساخت مدرسه در واحدهای مسکن مهر ندارند. تو اینجور پروژه‌ای که شما میفرمایید اون اختیار کامل رو خیر نداره. از 5000 کلاس درس مورد نیاز 500 تایی ساخته شده، چون خیرین نمیان مدرسه بسازن. تو مملکتی که صاحب بزرگترین منابع نفت و گاز جهانه، با مدیریت حکومت اسلامی خیرین بعد مدرسه بسازن برای مردم، چون پولای ملت صرف پیشبرد آرمان‌های امام در سوریه و فلسطین میشه. ولی صحن عقیله بنی عباس در عراق رو بدون کم و کسری گسترش میدن. در نجف به غیر از اینکه گنبد و گلدسته‌های گنبد و طلاکاری میکنن، 2 تا گلدسته اضافه میسازن، اونا رو هم طلاکاری میکنن. صحنی که آجر به آجرش با کمک‌ها و نزورات مردم بالا رفته. هزینه‌هایی که اینجا انجام شده از در اصل نزورات و هدایایی بوده که توسط مردم عزیز ایران تهیه شد. مجموع 220000 متر مربع زیربناش است که در زمین 60000 متر یعنی 6 هکتار بنا شده. ما توی بخش فقط زیارتی رو 100000 زائر در نظر گرفتیم. این مصداق بارز شرک است. 220000 متر بنا ساختن.
یعنی شما تصور کن یه زمین 1000 متر مربعی رو 220 طبقه بسازن برن بالا، بنایی که تا سقفش هم کاشیکاری شده. حکومت اسلامی هم با نزورات مردم ایران، یعنی میگن اینا رو با نزورات مردم ساختیم. حتی اگه با نزورات مردم هم ساخته باشن نمیشد با اون نزورات بیان برای مردم ایران مدرسه بسازن، بعد برن تو عراق عبادتگاه بسازن که البته مطمئنا همه این پول این 220,000 متر بنا با نزورات نبوده. هر جا که هم آوردن دست کردن تو جیب ملت، یعنی خزانه کشور، و بقیه‌اشو پرداخت کردن تا شیعیان عبادتگاه 220,000 متری داشته باشن در عراق. نشانی از هنر کشورمان را پیشکش دختر پیامبر کرده‌اند. پشت سر ما در حال نصب کارهای سنتی هستن که دارن انجام میدن. خب معماری اینجا یک کار خاصی انجام شد. سعی شد که از معماری سنتی اسلامی ایرانی استفاده بشه. دختر پیامبر تو مدینه مرده هستن، چه ربطی به نجف داره؟ حالا شما خودتون حساب کنین ببینین این معماری سنتی ایرانی اسلامی متری چند میفته، اون عدد رو در 220,000 متر ضرب کنید، حاصلش رو به هزینه ساخت یک مدرسه تقسیم کنید تا به اهمیت گسترش دانش در حکومت اسلامی پی ببرید. واحدهای مسکن مهر اگر تکمیل بشند به 350 مدرسه نیاز دارند. تقسیم کاری کردیم که درصدی رو خیرین محترم تقبل بکنن، درصدی هم رو ما از اعتبارات دولتی برای این کار در نظر بگیریم، درصدی رو هم خود آموزش پرورش. در کنار حل مشکل کمبود مدرسه باید برای مدارس فرسوده هم فکری بشه. 23,000 کلاس درس نیازمند اینه که بهسازی مقاوم سازی بشه. استان تهران برای استاندارد شدن تعداد دانش آموزان در کلاس‌هاش به 1200 مدرسه جدید نیاز داره. 1200 مدرسه جدید و تقریبا همین اندازه مدرسه نیازمند مقاوم سازیه. این تازه آمار استان تهرانه. اگه تشریف ببریم به استان‌های مرزی و برخی استان‌های مرکزی و جنوبی، اوضاع بسیار خرابتر از این حرف هست. برای همینه که بیش از 10 میلیون بی سواد مطلق داریم تو کشور. نگذاشتیم به نقطه‌ای برسه که زندگی غیر قابل تحمل بشه. بله، حکومت اسلامی اینطوری فکر میکنه راجع به ملت. این اوضاع رو قابل تحمل میدونه و توقع داره شما بابت این وضعیت قدردانشون هم باشید. امروز ما نیاز به کرامت داریم، امروز ما نیاز به مهربانی داریم، نیاز به بخشندگی داریم، امروز نیاز داریم که مردم بزرگی و بزرگواری خودشون رو در جامعه نسبت به هم، جناح‌ها نسبت به یکدیگر، احزاب نسبت به یکدیگر نشون بدن. این اظهارات چهارشنبه 19 تیر ماه در جلسه هیئت دولت بیان شد، در همون جلسه‌ای که برای انگلیسی‌ها خط نشون می‌کشیدن. امروز اینا نیاز دارن مردم بخشندگی کنن، یعنی گرما رو بیشتر تحمل کنن، برق کمتر مصرف کنن، با کمبود مدرسه و تخت بیمارستانی و درآمد پایین بسازن، سیب زمینی کیلویی 12,000 تومانی و گوشت 140,000 تومانی بخرن تا اینا بتونن برای آمریکا و جهان خط و نشان بکشن. حکایت آمریکا هم حکایت جالبی هست. حکایت اون آدمی هست که با دست پس میزنه و با پا پیش میکشه. ادبیات آخوندی در دیپلماسی کشور از نظر اینا اینجوری به نظر میرسه. اما دولت جدید آمریکا از روز اول تا امروز حرفشو عوض نکرده. میگن دست از آتش پراکنی در منطقه بردارید، دست از حمایت و مسلح کردن شبه نظامیان خشونت طلب بردارید، در یک کلام آدم باشین و منابع کشورتون رو خرج مردمتون کنین به جای آشوب به پا کردن تو منطقه و جهان. این آمریکایی که کل برجام رو زیر پا گذاشته حالا آمده درخواست یک جلسه فوق‌العاده شورای حکام کرده که چرا ایران برخی از تعهدات برجام خودش رو کنار گذاشته. واقعا از این داستان خنده آورتر کمتر میشه در تاریخ سیاسی ما پیدا بکنیم. اتفاقا میشه. اظهار نظر چند تا آخوند در مورد اورانیوم
خیلی خنده آورتره در تاریخ سیاسی. اینکه یه سری آدم متحجر بی سواد برای یک تمدن چند هزار ساله مسلط شدن و برای مردم ایران تصمیم میگیرن، تلخترین طنز تاریخ تمدن بشره. و بعد هم اروپایی ها اظهار نگرانی میکنن، میگن ایران برخی از تعهدات خودش رو کنار گذاشته، ما بسیار نگران هستیم، بسیار متاسف هستیم. شما نمیخواد نسبت به ایران نگران باشید، نگرانی شما باید از آمریکا باشه. فعلا که اروپایی‌ها روابط تجاری سیاسی نظامیشون با آمریکا برقراره، هیچ مشکلی هم ندارن. اما شما آقای روحانی بهتره این نگرانی اروپایی‌ها رو جدی بگیرید، به تاریخ مراجعه کنید و سرنوشت کسانی که این نگرانی‌ها رو جدی نگرفتن رو مطالعه کنید. آمریکایی‌ها اگر بحث مذاکره رو مطرح میکنن امروز، قطعاً فریبکارانه است، قطعاً حرف نادرست و غلطی هست. اونا فکر میکنن راه حل مذاکره است. خب تحریم بذارن کنار. نه بابا، تحریم بذارن کنار، شما به آتش پراکنی در منطقه و جهان ادامه بدین. خب شما اگر به مذاکره اعتقاد دارین، چرا دست از کاراتون بر نمیدارین؟ نیروهای نظامیتون رو که با پول مردم ایران در جهان اسلام پخش کردین بر نمیگردونین داخل؟ ما تا زمانی که اقتصاد مردم در اشغال، روابط بانکی ما در اشغال، فروش کالاهای ما در اشغال، صادرات ما دچار مشکل هست، واردات ما دچار مشکل هست، اینجا بحث از مذاکره حتما دروغه و حتما فریبه. خب پس اینم از مذاکره. دیدین میخودین نگران مذاکره آخوندا با آمریکایی‌ها بودین؟ آمریکایی‌ها هم تا زمانی که اینا شبه نظامیان خشونت طلب رو مسلح میکنن، تحریما رو که برنمیدارن هیچ، بلکه هر هفته یه فشار جدید اضافه میکنن. بدخواهان ما فکر میکردن تو این شرایط همه چی به هم میریزه، درست به عکس شده. یعنی به حمدالله روز به روز آرامش در جامعه ما بیشتر هست. توجه کردی؟ به حمدالله روز به روز آرامش شما داره بیشتر میشه. دیگه چی میخواین از این دنیا؟ این قطعاً بلوفه، این قطعاً خالی بندی است. و خبر آخر این که روز گذشته خبرگزاری رویترز در یک خبر اکسکلوسیو، یعنی اختصاصی، اعلام کرد دونالد ترامپ جواد ظریف را به سر کار برگرداند. یعنی گفت جواد ظریف رو فعلا تحریم نمی‌کنیم. و اما هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر این برنامه را مفید یافتید، در اشتراک گذاری آن در هر جایی که میتونید جدا کوشا باشید و کمک رسانی به اپوزیت رو هم از یاد مبرید. راههای کمک رسانی روی تصویر به نمایش در اومده: حساب پیپل، آدرس پستی و حساب بانکی. برای کسانی که خارج از آمریکا زندگی میکنن، حساب پیپل راحت ترین راهه. اما اگر داخل آمریکا زندگی میکنین، پست و حساب بانکی بهترین راهه. اگر حساب پیپل ندارین، میتونین به وبسایت اپوزیت upozit.com مراجعه کنید و روی این آیکون دونیت کلیک کنین. اون موقع امکان کمک با کردیت کارت براتون فراهم میشه. با سپاس از تک تک شمایی که با کمکاتون سبب شدین که این برنامه زنده بماند. به صفحات اجتماعی اپوزیت در فضای مجازی هم سر بزنید و این صفحات رو حمایت بکنید. مخصوصا اگر سابسکرایبر کانال یوتیوب اپوزیت نشدید، حتما بشوید. خیلی خیلی کار مهمیه. و کانال تلگرام و صفحه اینستاگرام اپوزیت رو هم دریابید. در توییتر هم فعال هستم، من همیشه حضور دارم. و رادیو شمرون رو هم از یاد مبرید. هر هفته شنبه ها ساعت 5 بعد از ظهر به وقت شرق آمریکا با آرتین پرتویان گپ و گفت خودمانی داریم به نام داف نیوز که این برنامه به صورت زنده هم از رادیو شمرون پخش میشه، هم در فضای مجازی در کانال یوتیوب اپوزیت و رادیو شمرون و صفحه فیسبوک و اینستاگرام اپوزیت هم پخش میشه. و یک شنبه ها هم یک برنامه تاریخی داریم به نام گذری در تاریخ با خسرو فرور عزیز به همراه آرتین پرتویان که اون برنامه ساعت 3 بعد از ظهر به وقت شرق آمریکا پخش میشه. خوشحال میشم که مخاطب اون برنامه هم باشید. در ضمن
هفته آینده جمعه 19 جولای یک تظاهراتی بر علیه نایاک روبروی دفتر نایاک در واشنگتن دی سی خیابان کی برگزار میشه. آدرسش هست در این فلیرهایی که پخش شده، منم روی صفحه تلگرام اپوزیت و صفحه فیسبوک اپوزیت منتشر خواهم کرد. اگر نزدیک واشنگتن دی سی زندگی میکنین یا در واشنگتن دی سی زندگی میکنین، بسیار بسیار مهم هستش که در این تظاهرات حضور داشته باشین. تا دیدار دیگر، شب و روزتون خوش و به امید آزادی در همین نزدیکی. بدرود.